سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. هفته گذشته هفته بسیار پرتنشی نه فقط در ایران بلکه در خاورمیانه بود. در چند روز گذشته ما شاهد درگیری لفظی بین دو تا از بزرگترین و قدرتمندترین گندگوزان منطقه بودیم. من دارم اخطار میکنم به مسئولین و حاکمان افغانستان مطلب ما رو بسیار جدی بگیرن، حق مردم استان سیستان و بلوچستان رو سریعا بدن. این حق چشم عباس آقا چشم. فقط اگه این دستورات به طالبان هم نتیجهشون مثل دستورات اقتصادی واسه کنترل تورم و ساختن مسکن و ریشه‌کن کردن فقر باشه که قطعا نه تنها حقابه هیرمند رو بهتون نمیدن بلکه به زودی یه 3-4 تا شیلنگ هم میندازن تو خزر و خلیج فارس، آب اونا رو هم میگیرن ازتون. این حق طبیعی سیستان هست و ما با جدیت این موضوع رو دنبال میکنیم. اگر لازم باشد از ابزار فشار هم استفاده خواهد شد. فشار؟ میخوای 1000 بدی فشار بدی؟ چی کار میخوای بکنی؟ خب اونا هم یه سری احمق لجبازن عین خود شما. الان که کل دنیا دارن به شما فشار میارن، میگن بمب نسازید، آدم نکشید، اعدام نکنید، ترور نکنید، تو امور داخلی بقیه کشورها دخالت نکنین، مگه فشارشون رو شما ابله‌ها تأثیری داشته؟ رئیس جمهور ایران اخطار داده که او ندادی ما حمله میکنیم. در هلمند او نیست که نماز لوگر شریف بر شب پاک میبریم. خو اخطار نت ما میترسیم باز. نه برادر، ترس نداره. همونطور که از قدیم گفتن زن و شوهر دعوا کنن ابلهان باور کنن، تروریستا هم دعوا کنن بیننده باید عاقل باشه. به هر حال شماها گوشت همدیگر هم بخورید، استخون همدیگر رو نگه میدارید. دعوا نمک دیکتاتوریه. صمیمی‌ترین رفقا هم گاهی بینشون اختلاف پیش میاد. آقای رئیس جمهور ایران اینمی واسه ماست که حمله نکو او نیست، یعنی یک بشکر ما برات میارم. حمله نکنی که ما میترسیم. قبول کنید فعلا همین یه دبه رو قبول کنید ازشون، حداقل میتونید دست و صورتتون رو که براتون قهوه‌ای کردن باش بشورید، چون اینا با دبه مانور نظامی هم دادن براتون. حکومت لرو طاقت لرو ایران بسامو رهبر مولا یعقوب د تهران بسامو رهبر مولا یعقوب د تهران بسامو. البته شمایی که از آدامس جویدن پوتین جلوی رئیسی دستاورد ساختید و گفتید از استرسش بوده، احتمالاً اینا هم که نرفتن همین دبا رو از توالت آب کنن براتون از نشونه‌های دیپلماسی عزتمندانه‌تون میدونید. توی سوریه این صحبت شد که یک رئیس جمهور اومد و شب رو در دمشق گذروند. این یعنی که اینجا دیگر امن است. این نکته خیلی مهمه. برای اون رئیس جمهور ایرانه. بفرما. شب موندنشون هم شده دستاورد. بابا کل هیئت دولت و کل نماینده‌های مجلس با زن و بچه‌هاشون برن تا آخر عمرشون خونه بشار اسد بخورن و بخوابن، باز بدهی صاف نمیشه. نماینده عراق در مجلس از بدهی 20 میلیارد دلاری سوریه به ایران خبر داد. 20 میلیارد دلار که پولی نیست. کافی اون 7 میلیارد بلوکه شده توسط کره جنوبی رو که تا حالا 20 بار آزاد کردن و 3 بار دیگه پشت سر هم آزاد کنن. 1 میلیارد دلار هم تازه اضافه میاد. بعدش هم ما بشار اسد نداریم که از این جیب به اون جیبه. بشار بخوره انگار آقازاده‌های خودمون خوردن. در تازه‌ترین اقدام برای کنار گذاشتن دلار در معاملات خارجی، رئیس جمهور ونزوئلا اعلام کرده است که این کشور با ارزهای غیر از دلار مبادلات تجاری خود را انجام خواهد داد. من نمیدونم شما به جز ننه چاوز چه خیر دیگه‌ای از ونزوئلا دیدید که شده الگوتون. خب همین غلط‌ها رو کردن که پول ملیشون تبدیل شده به بوله ملی. آخه اومدید ونزوئلا رو گذاشتید الگوی اقتصادتون؟ این میمونه که یکی برای تولید ماشین آخرین سیستم برای رقابت با پورش و بنز از روی تیبا 2 هاچبک الگو برداره. یکی از ماشین هایی که وارد ایران میشه اولا سفرا میارن، اولین ماشین وثوق الدوله بوده، ولی مافیا از زمان رضا شاه به بعد همیشه تو ایران بوده.
اینم که هر بدبختی و فلاکت و فسادی که الان توی مملکت هست و بس میده به زمان شاه. بگی مافیای خودرو، میگه زمان شاه هم بوده. بگی ترافیک، میگه اون زمانم بوده. بگی پارازیت ماهواره، بگی فیلترینگ، بگی کرونا، خلاصه هر چی بگی میگه اون زمانم بوده. ولش کنی اصلا میگه آخونده دوره پهلوی هم حکومت میکردن. شما که تو مسئولیت‌های مختلف بودید، تو هیئت مدیره تشریف نداشتید، کسی سفارشی کسی رو نمیکنه تو استخدام. من تو هیئت مدیره خودروساز نبودم، این حرفی زیادی هم شما نزنید خواهش میکنم. به عنوان تنها آدم فضایی ساکن کره زمین تو رو نبایدم بذارن تو هیئت مدیره خودروسازی. حیفه. تو باید عضو هیئت مدیره سازمان هوافضا باشی تا واسه سفرهای اکتشافی بعدیشون به جای میمون بفرستنت فضا. محل نگهداری موجود زندگی که قرار است به فضا پرتاب شود. این میمون کاملا آماده است برای شرایط فضا. کاوشگر پیشگام از 4 بخش موتور سکوی پرتاب، اینم موجود زندگی که به فضا پرتاب شد و سالم برگشت. این میمونو که فرستادن فضا هیچ وقت برنگشت. بچه همه انتقاد کردن که میمون بیچاره رو کشتین، اینا یه میمون دیگر رو به جای قبلی معرفی کردن که بگن اون زنده برگشته. خوبه نبردنش برنامه زندگی پس از زندگی از خاطراتش بگه. در واقع اینا یه میمون رو فرستادن فضا، اونجا عمل زیبایی کردنش، برش گردوندن زمین. چون دقت کنین چهرش خیلی جوان‌تر شده. الان که فکرشو میکنم میبینم اینا همون میمون و شامپانزه بفرستن فضا بهتره، یعنی خطرش کمتره. اون حیونا نهایتاً برن اونجا دنبال موزی نارگیلی چیزی بگردن. اینا پاشون باز بشه به فضا، یه سال نکشیده کهکشان راه شیری رو تبدیل میکنن به کهکشان راه کله شیری. قوای محرکه سنگین، دیزل سنگین، موتورها، شرکت طراحی موتور ایران خودرو چه ربطی به خودروساز داره؟ دوچرخه ساز نکنه. طراحی موتور محصولات ایران خودرو رو اینو رفقاش میکنن؟ عجب، واقعا جای تحسین داره، واقعا ایوالله داره. دم ایران خودرو گرم، چون ماشینی که موتورشو اینا طراحی کرده باشن همین که روشن بشه و راه بره یه پا معجزه است واسه خودش. دیگه انتظار ایمنی و کیفیت و آپشن اینا ازش توقع بیجاییه. تولید کننده ما اینو داره به زیر قیمت عرضه میکنه. ای بابا، تولید کننده که ناراضیه، مصرف کننده هم که ناراضیه. خب پس اونتون میخوره که هنوز دارین پراید و پژو میسازین؟ با همین محصولات اون بازار جهانی چرا تاوانش مردم بدن؟ تاوانش به هر حال تاوانش مردم بدن. تاوان مردم نمیدن. مردم باید دفاع کنن از ظرفیت‌های کشور خودشون. ظرفیت؟ تو داری از ظرفیت حرف میزنی؟ 10 دقیقه اومدی مناظره کنی 100 بار تهدید کردی که پا میشی میری؟ خب الان که اون دفعه هم گفتید مستندم ندارید، دروغ دارید میگید. دروغ هم اگه بگید من از جلسه باشم میام بیرون. حواستون جمع کنید. آدم فضایی اینقدر حساس؟ اونم حساس به دروغ؟ کسی که دروغ اگه اینقدر واسش مهم باشه از شعاع 20 کیلومتری سروسیما اصلا نباید رد بشه، چه برسه به این که بیا جلو دوربینش مناظره هم بکنه. ما نظامو قبول نداریم، نظمو که قبول داریم. باورتون میشه وقت تموم شد. بسیار خوب. اگر اینجوری هست من اصلا دیگه نمیام این وقت. خداحافظ. معذرت میخوام. اینجوری بخواد وقت تموم بشه. سلامت بشه. خب خیلی ممنونم. داری خودت از نظم حرف میزنی و میگی قبولش داری، بعد انتظار داری طرف اینه به کنداکتور شبکه که تو حرفت تموم بشه؟ حالا واسه برنامه و مجری و تهیه کننده و کارگردان ارزش قائل نیستی، اوکی. حداقل واسه اونایی که نشستن پای تلویزیون خزعبلاتتو گوش بدن ارزش قائل میشدی، یه خدافظی ازشون میکردی. بابا تو دیگه خیلی میرسلیمی. من متاسفم که آقای رشیدی شما دارید توهین میکنید به این تولید کنندگان، کارگران ما، مهندسان ما دارن تولید میکنن. به چه حقی شما اصلا دارید تولید میکنید اینا؟ چرا تأخیرشون میکنید؟ میگید که نمیدونم لگن درست کرد. این حرفا چیه؟ به خودروسازهای داخلی گفته لگن ساز؟ خب این واقعا خیلی توهین بزرگ و زشت و غیر قابل بخششیه. به لگن البته. تنها شباهت خودروی داخلی و لگن اینه که جفتشو باید بذاری زیر اینی توش. وگرنه لگن کجا میتونه ساعتی 2 نفر آدم بکشه؟ ما به ازای هر ساعتی که کنار هم هستیم آقای دکتر تقریبا 2 نفر، نزدیک 1.9 نفر در جاده های کشور یا در شهرها جان خودشون از دست میدن بر اثر تصادف. حالا شما به این آمار آلودگی هوا و سوء تغذیه و خودکشی و مواد مخدر و اعدام هم اضافه کنی، میبینی از زمانی که ما مونولوگ رو استارت میزنیم تا برنامه بیاد تموم بشه حداقل 200-300 نفر تو مملکت ما جونشون رو از دست میدن.
یک مدل تویوتا لندکروز با قیمت 1 میلیارد تومان حاضری بری اینو بخری یا بری یه 206 یا 207 1 میلیارد تومانی بخری؟ طبعا. تو اون سالم تری، آلودگی اون کمتره، نمیدونم. فرق نمیکنه. فرق میکنه بابا، فرق میکنه. 206 مطمئن تره. البته اگه قصد داشته باشی خودتو بکشی. خیال جمع نه فرمونش میچرخه، نه ترمزش میگیره، نه ایربگش باز میشه. خیلی درخواست داشتن که از اعضایی که همکاری میکنن با گروه روگا ما مهمون داشته باشیم. حالا اول بگم یعنی چی روگا؟ یعنی چی؟ یعنی چی؟ اسمش روشه دیگه. روگا. یعنی همون جایی که 44 سال مردم بیچاره دارن میرن. ویژگی اصلی بچه‌های روگا اینه که دخترها و خانم‌هایی هستن که قبلا یه گذشته‌ای داشتن که الان نمیخوان دیگه اون گذشته تکرار بشه. یعنی دزد بودن جیب ملتو میزدن؟ یا معتاد بودن روزی 3 بار شیشه میکشیدن؟ یا شاید هم آدم میکشتن و اختلاس میکردن؟ چی بوده این گذشته تیره و تار؟ تو گذشتهشون حال خوبی نداشتن و الان دنبال اینن که حال خوبی داشته باشن. خیلیاشون به این حال خوبه رسیدن و میخوان این حال خوب رو خب با بقیه تقسیم کنن. آها، در واقع یه مش الهام چرخنده جمع شدید دوره هم از نحوه چرخشاتون میگید. همچین جایی واقعا اسم روگا برازنده شه ها. البته آسایشگاه اعصاب و روان روگا. شما تغییر داشتید تو زندگیتون؟ من یه تغییر 180 درجه‌ای داشتم. 180 درجه. ماشاءالله. خب شما فاتی کماندوهای عزیز که اینقدر انعطاف بدنیتون بالاست واسه چرخش، چرا سر خودتون رو نمی‌کنید تو خودتون؟ به خدا میشه امتحان کنید. من بدنم یکم خشکه ولی شما میتونید خداییش. خب من گذشته ظاهرم این نبود قاعدتاً، یعنی چادری نبودم، محجبه نبودم، جزء همون قشری محسوب میشدم که الان توی اجتماع بهشون میگیم خانم‌های بی حجاب یا حداقل خانم‌های بد حجاب. همین این بود اون گذشته دارک که دلت نمیخواست بهش برگردی؟ ما فکر کردیم 2 تا سور به پری بلنده و خاله الکسیس زده بودی در جوانی که الان داری اینجوری ابراز پشیمانی میکنی. خیلی راحت بودم تو جامعه. برای من پسر خالم با برادرم یکی بود. به خاطر همین این تسری پیدا کرد توی روابط اجتماعی ما، توی دانشگاه، توی محل کار، با بقیه آقایون هم ارتباط رو داشتیم. خب داری میگی مثل برادرم بوده، مثل داداشم بوده، مثل شوهرت که نبوده. تو مگه با داداشت گیم آف ترونز بازی میکردی تو خونه؟ شاید توی جمعی که بودیم دوستان من خب سرو مشروبات الکلی داشتن، مصرف مواد مخدر داشتن، ارتباطات با نامحرم رو داشتن. خیلی عادی بود برامون. خوبه خودتونم میگید عادی بود برامون، چون پارتی و عشق و حال و این چیزا مسائل روتین و عادی هستن برای یه آدم عادی جاهای دیگه دنیا. و وقتی یه نفر بی خیالشون میشه و تبدیل میشه به یک موجود ارزشی، انقدر کار عجیب و غیر معقول و آنورمالی انجام داده که دوربین صدا و سیما رو برمی‌دارن میرن باهاش مصاحبه میکنن. وقتی میشه چند تا مشاور، یکی به من چون پیشنهاد رقص داد، یکی پیشنهاد مسافرت داد، یکی پیشنهاد ارتباط با جنس مخالف. خیلی جالب بود پیشنهاداتی که میدادن. عجب، متاسفانه پیش مشاور خوبی نرفتی. رقص و سفر و رابطه مال یه افسردگی ساده است، نه اختلال 2 قطبی حاد. واسه اون باید هر 6 ساعت 2 تا بسته قرص می‌خوردی تو. از همسرتون دعوت کنید خدمتشون باش. شما از اول همین تیپ بودی؟ جوونا چجوری دارن اکثرا میپرن؟ چجوری؟ نمیتونم بگم. نمیتونی بگی. یعنی با الان چند درجه فرق داره؟ والا همه میگن 180 درجه، مال من رقم نداره. بیش از 180 درجه یعنی؟ خب این معلومه 2 تا 180 درجه زده برگشته سر جای اولش، همون شده که از اول بوده. میگن کور رو پیدا میکنه آب گندیده گودالا، همینه ها. من فقط امیدوارم حاج آقا تو اون دوران جاهلیتش به جای روانشناس رفته باشه پیش اورولوژیست، وازکتومی کرده باشه که حداقل آیندگان از دست این خاندان در امان باشن. حال دخترها چطوره؟ نظرتون چیه راجع به دخترها؟ دخترها شیرن مثل شمشیرن. آره دخترها شیرن مثل شمشیرن، ولی تو خیابونا وقتی بی حجاب میرن اون شمشیره میشه آفتابه که رو تو میگیرن. اگر کسانی مدعی توجه به زن هستن، اینا ادعاشون خیلی زیاده. اونها اسم دختر و زن رو میبرن اما میخوان از او به عنوان یک ابزار استفاده کنن. جدی؟ یعنی زن رو به چشم خودروی شخصی بدون چادر و شکلات پوستکنده و صدف درباز و میوه گندیده و بادکنک پکیده و موبایل بدون گارد نگاه میکنه؟ شما بیشتر پسر دوست داشتین یا دختر آقای رئیس؟ من هرچی خداوند متعال عنایت کنه اونو دوست دارم. بله، در مورد بچه‌های مسئولین جنسیت اصلا مهم نیست، خریت مهمه که بتونن راه پدر و مادرشون رو ادامه بدن.
به من هم به نوبه خودم افتتاح اولین دنس کلاب اسلامی رو خدمت خواهران و برادران بسیجی تبریک میگم. انشالله به زودی شاهد بومی سازی از رقص میله‌ای ارزشی هم باشیم، البته اگه تحریما مانع نشن. ما بر تحریم پیروز شدیم. تحریم برای محصور کردن ما بود، برای صفر کردن تجارت خارجی ما بود. سال گذشته رکوردهای قابل توجهی در صادرات و واردات زدیم و بر تحریم پیروز شدیم. عجب. اگه هدف از تحریما این بوده که دلار بشه 2000 تومان، پراید 20 میلیون، سکه 1 میلیون و شما هم روز به روز بین مردم محبوب تر بشین، خب بله قطعا تحریما رو شکست دادید. آقای رئیسی اگر به سیاست‌های شما گوش نمی‌کرد، اگر این کارو نمی‌کرد، امروز یک قهرمان ملی بود. الانم قهرمانه، ابر قهرمان. حتی فقط اسمشو به جای سوپرمن باید بذاریم سوپر ان که با شنل قهوه‌ای در حال تر زدن به زمین و آسمونه. ببینید تورم گرانی نیست، یعنی گرانی تورم نیست، گرانی نتیجه تورم. بعد راه مقابله باهاش چیه؟ لابد راه ندادن خانم‌ها به ورزشگاه و ممنوع کردن کنسرت و ناخن کاشتن و اپیلاسیون پشمای زائد. خود این تورم از رشد نقدینگی به وجود میاد. نقدینگی تو مردم زیاده و قدرت خرید بالایه. با وجود رشد نقدینگی تو مردم زیاده چون لوکوموتیر داماد تو مردم. خوب این بالا بودن موجب توسعه مصرف میشه. توسعه مصرف باعث توسعه تقاضا میشه. مردم مصرفشون توسعه میدن. این اشکال بزرگ ما ایرانی هاست. شما ایرانی ها؟ الان تو خودتو ایرانی میدونی یعنی؟ اسم و فامیلت که غیر ایرانی، عشقت که سوریه و لبنانه، دلت که نجف و کربلاست، تفکراتت که طالبانیه، اربابت هم که چین و روسیه است. ساندیس 7 میوه هم انقدر ناخالصی نداره. بعد تو خودتو میاری قاطی ایرانی جماعت؟ عامل تمام گرفتاری های اقتصادی ما این اشکاله که هرچی ما درآمدمون زیاد میشه ما زندگیمون رو توسعه میدیم. بفرما. ببین دوماد گلت در چه وسعتی تر زده که بعد تقصیرشو بندازی گردن کل مردم ایران. به یکی دو نفر نمیشه بس. لعنتی یه نفره معده‌اش یه جوری اندازه 80 میلیون آدم کار کرده که واسه مال کشیدن روش باید از لندن نیرو استخدام کنن. ایشون وسط صحبت شده میگن که ما ایران و ملت رو قبول نداریم، ما فرد رو قبول داریم. من ایران قبول ندارم که با تمام مرارت‌هاش این تو نشستم زندگی میکنم. یا حضرت عالی که اونجا تشریف بردید در انگلستان. حالا ایرانش به کنار، یکی بگه این فرچه با این تفکرات ملاپسند چرا رفته در همسایگی کاخ باکینگهام؟ میرفت قم در جوار حوزه علمیه. خب میگن انگلستان اقتصادش دستوری نیست. قیمت کالاها رو در بازار دولت انگلیس تعیین میکنه، در انگلستان قیمت تخم مرغ دولت تعیین میکنه. نه فقط توی ایرانه که دغدغه اصلی رئیس دولت تعیین کردن قیمت تخم مرغه که اونم متاسفانه در نهایت مرغا به تخمشون هم حساب نمیکنه. نه قیمت و نه رئیس دولتو. افغانستان از ما بیشتر مالیات میگیره و این در این که دخالت دولت در ایران صفره. دخالت دولت در ایران پول نفت چی میشه؟ پول نفت کجا حساب میشه؟ اتفاقی درآمد نفتی کجا میاد؟ آقا میگم پول نفت چی میشه علیزاده؟ چرا اسم پول نفت اومد هنگ کرد؟ فکر کنم یاد حقوق ماهیانش افتاد. به هر حال اقتصاد ایران علاوه بر دستوری بودن مزدوری هم هست. هایک میگه ما دو نوع آزادی داریم، آزادی‌های مثبت و آزادی‌های منفی. شما از من خیلی بهتر میدونید. نه هایک هم چه حرفی نزده. خب آره مثبت و منفی فکر کنم برای آیزا برلین. آیزا برلین میگه. هایک هم چه حرفی نزده. به نظرم تو با این معلوماتت از همون استاد حسن عباسی و پروفسور رائفی پور و دکتر کتابسوزیان نقل قول کنی بیشترم به تفکراتت میاد. نه که اونا همه چرندیاتشون عین همدیگه است، اینجور مواقع قاطی هم نمی‌کنی. نئولیبرالیسم چیه؟ چیه نئولیبرالیسم؟ من به شما عرض می‌کنم. بفرمایید. نئولیبرالیسم یعنی این، یعنی همون چیزی که هایک میگه. نئولیبرالیسم یکم تخصصی بحثش، منم نمیدونم چیه، ولی با دیدن این مناظره با مفاهیم جدیدی به اسم نئومالیسم و نئومالکشیسم کاملا آشنا شدم. شما برای اینکه با این مفاهیم بیشتر آشنا بشین ورژن اصلی این مناظره رو توی چیزمیز تماشا کنید. Chismis.
آقای دکتر، بلای جان اقتصاد ما هم وابستگی به غربه. به قول هگل، من آن دولت مغرورم که میمیرم ز بی پولی، ولی با خفت و خاری پی رفع تحریم نمیگردم. این جمله رو هگل نگفته. حالا هر کی؟ مارکس هم همچین حرفی نزده. پروفسور سمی مال ایشون هم نیست این جمله. کوروش کبیر. حالا اصلا این که گفته مهم نیست. اجازه بدین من یه دستشویی برم برگردم. جیشم که میگیره تمرکزم از دست میدم. خب بله میگفتم. ببینید جناب آقای دکتر، الان 44 سال شما و همفکرتون اقتصاد مملکت رو در دست گرفتیده. اقتصاد مملکت دست بنده بوده؟ پول نفت تو جیب من میرفته یعنی؟ بله، شما هیچ وقت از پول نفت نتونستید درست استفاده کنه. خب شما بگو از پول نفت چجوری باید استفاده کرد؟ الان یادتون میدم. بفرمایید. ببینید با پول نفت خیلی کارا میشه کرد، ولی متاسفانه شما چیزی از اقتصاد اسلامیک نمیدونید. خب شما توضیح بدید اقتصاد اسلامیک چیه؟ اقتصاد اسلامیک همون چیزیه که اون بزرگوار گفتن. چی گفتن؟ گفتن اقتصاد مال خره دیگه. این خیلی حرف عمیقیه. اقتصاد مال خره؟ پس شما اینجا چی کار میکنی؟ خب من اگر بخوام در مورد خطر نئولیبرالیسم صحبت کنم. آقا کات، وقت برنامه تمام شده. من هنوز در مورد نظم نوین جهان و جایگاه اقتصادی ایران در حرکت قدرت به سمت شرق صحبت نکرده بودم. ایرادی نداره، باشه واسه مناظره بعدی. خب باشه، حله. هی پرشورتر میشه. آخرش ارکستر سمفونی. دمتون گرم بچه‌ها. دم دیگه تشویقشون کنید بچه‌ها. ما به افتخار مسئولین ما اینقدر پرشور میزنن. هر هفته این صحبت‌های مسئولین باعث میشه اینا پرشورتر بزنن. آخرش میترسم این جری بزنه تبل و درام اینا رو همه رو پاره کنه. صحبت‌های این میرسلیم و امثالهمو که میشنوه. سوال مونده برام عزیزم سینا جان. ایشون که اینقدر سنگ اشیا و اقلام تولیدات داخلی رو به سینه میزنن، خودشون همه چیشون ایرانیه؟ اتفاقا همه فکر میکردن این الان از اوناست که مثلا کفشش هم کفش ملی و کفش بلاست و اینا، که همین این سوژه شده، چون عکسش رو وسط صحن مجلس گرفتن سوژه کردن که ریباک پوشن ایشون. بله ایشون کفش خارجی، محصول خارجی، ریباک. خب برای خودشون. بله برای خودشون ریباک و بنز و بی ام و دیگه نمیدونم سفر خارجی و ایناست، ولی خب برای مردم داخل کشور فرق نمیکنه. تو نایب قهرمان آسیان باشی مثل سارا عبدالملکی، ای وای، بهش قوری و کتری میدن. یه تشکر ویژه دارم اینجا از شورای شهر عزیز و محترممون. خیلی هم پرسیده بودن که برات کادو چی آورده. خیلی ممنونم از حضورتون که پیدا کردید منزل ما، البته بعد از 7 روز تأخیر، حالا موردی نداره. مرسی از کادوی زیباتون. ایشالله که المپیک فلاکس دیگه. ایشالله المپیک. آره دیگه. فلاکس بگیره. آره فلاکس بگیرن، چون به هر حال 7 روزم طول کشیده پیداش کنن خونه رو. یعنی 7 روز تو راه بودن تا تونستن این قوری و کتری رو برسونن به دست ایشون و قدردانی کنن از زحماتی که ایشون کشیده و به هر حال کتری و قوری. ولی خب پیام داره دیگه. تو فقط متوجه کتری و قوری میشی ولی پیامشو نمیگیری. این پیامه که در انتها تو قهرمان المپیک هم که بشی، بله، ابزارت همین مایتابه و کتری و قوری و قابلمه است دیگه. بهترین
فرمش دیگه اتاق خواب و فرزندآوری، یعنی همین دو بعد بدونی اینا. چطور آخه بابا چقدر آخه اینا فرهنگ سازی کنن؟ شما چرا متوجه این همه صدا و سیما هزینه میکنه فرهنگ سازی میکنه؟ چیکار کردم؟ آره بابا بیچاره اینقدر فرهنگ سازی کردن اصلا دیگه مخاطب نداشتن، هیچ کس نگاه نمیکرد برنامه‌شون، دیگه الان مجبور شدن که یک برنامه‌هایی رو بسازن که مخاطب حتما نگاه کنه. اصلا یه فضای خیلی نگاه کنی رو گذاشتن. شادی جان چی شد؟ دیدی؟ چی بود؟ چیکار می‌کردن؟ میخواستن ببوسن مثلا فرزند و پدر میخواستن همدیگه رو ببوسن، ولی خب خیلی طول کشید دیگه، خوابت برد. می‌خواست خب چرا مثل میشن ایمپاسیبل اینجوری؟ آره مامانش اینجوری رو آسمون نگرش داشته بود بالا دهن باباه. چی بود؟ حالا میدونی که چرا نمیتونست ببوسه؟ چرا؟ برای اینکه بعد میگفت که بیارش پایین ببوسه. خب میخواد ببوسه، بچه میپره باباشو میبوسه دیگه، لازم نیست اینجوری نگرش داری اون بالا. نه خب اون وقت تعلیق نداره که. این بچه رو بعد معلق رو هوا نگه دارن که سریال تعلیق داشته باشه. تعلیق. این تعلیق داستانه. ببین. تعلیق داشت. یکم بیارش پایین بوسش کنم. ببخشید. وای این صحنه ها چیه؟ اینا رو من واقعا این چی بود؟ بزنید مثبت 18. آخه اینه چیه برای مخاطب؟ چی دارین نشون میدین؟ آقا چی کار دارین میکنین؟ ولش کنید، هم اسکولا رو بیارید راجع به مسائل مختلف حرف بزنن، بخندیم بهشون. این چیه آخه آدم دل رودش میاد تو حلقش؟ تعلیق واقعی رو به معنی واقعی کلمه در سریال معنی کرده بود دیگه. آزار کودک آزاری دیگه. هر چیزی رو که مثلا آخه من یاد گرفتی حالا بالاخره یا نه؟ شما هم از این بعد بچه اگر خواست پدرش رو ببوسه، پسر تا یه مقدار سنش بالاست و سنگینه بخواید نگرش داری، کمک بده دو سه تا بچه‌ها رو بگو بیان سر بچه رو بگیرن، اینجوری نگرش دارن بالا که بتونه با پدرش روبوسی کنه. این خیلی خوبه، علاوه تعلیق برنامه خودمونم خوبه حتی. خب شادی خانم، مهمون آنلاین ما کیه این هفته؟ مهمون آنلاینمون اتفاقا یکی از شرکت کننده های استعداد اصیل. پس استعداد اصیله. آره استعداد خودمونه. استعداد خودمونه دقیقاً. خیلی هم ما دوستش داشتیم واقعا توی برنامه، خیلی هم سعی کرد توی The Voice و کدومه که از بچه‌ها؟ پگاه یادته؟ پگاه خودمون. برای ضیافت عشق اگه شب غزل نیست، اگه نور آینه به آینه، اگه گل بغل نیست. چطوری پگاه جان؟ سلام پگاه جون، صدای ما رو میشنوی؟ سلام سینا جان، شادی جان، خوبین؟ خیلی خوش آمدی. خیلی خوش اومدی. متشکرم، مرسی که منو دارین توی برنامه‌تون. قربونت. خیلی طرفدار پیدا کردی از موقعی که توی وایس بودی، هی به ما می‌نوشتن پگاه کجاست، پگاه چیکار میکنه، چه خبر؟ حالا خودت بگو چه خبر. آره بعد از دوایس که خدا رو شکر خیلی اتفاقای خوبی افتاد، خیلی فیدبک خوب بود، مثبت بود، مهر و محبت مردم و دوستان خیلی برای من ارزشمنده و منم مشغولم از همون موقع. من دقیقاً به محض اینکه برنامه تموم شد مستقیم پرواز کردم استانبول و همونجا یه سری ویدیو کلیپ و آهنگ و اینا ضبط کردیم، ولی خب دیگه اینقدر یه فاصله زمانی افتاد و دیگه حالا از همون آهنگا من دارم استفاده میکنم و همجوری پشت هم به امید خدا یه سری کارا رو داریم. جوری رفته تو دلم بیرون نمیره، مثل غم که از دل تهرون نمیره، جوری دل دادم که دیگه دل ندارم، روی هرچی بینمونه پا بزنم.
که تو دلم بیرون نمیره، مثل غم که از دل تهرون نمیره. جوری دل دادم که دیگه دل ندارم، روی هرچی بینمونه پا بذارم. کدوم کار رو قراره بشنویم امشب؟ اونی بود که من تو رو دیده بودم و گفتم ای بابا این خانومه چقدر با استعداده، حتی قبل از اینکه بری تو وایس. اون کدومه؟ اونو بگو. عزیزم که شادی جون میگین شما، اون اجرای آهنگ پارسنگ هستش که من کاور اجرا کردم که آهنگ اصلی برای مهدی یراحی عزیزم هستش و شعر بسیار زیبایی روزبه بمانی هست که برای دوران بیابی‌های خوزستان من اجراش کردم و خیلی چی میگن آنچه از دل برآید به دل بشیند بود و خیلی ناخواسته وایرال شد و آره خدا رو شکر خوبی براساس داد. کار فوق‌العاده‌ای هم هست. اونو با هم میشنویم. خیلی ممنون. مروری هم بر کارات خواهیم داشت. امیدوارم در آینده بیای استودیو مهمون ما باشی. آره حتما با افتخار. خیلی خوشحال میشیم به افتخار پگاه عزیز. مرسی. به تک تک شقیقه های پار سنگ خورد و یه بار دستمون به زامن تفنگ خورد و مرگ برد و دوباره عقل مرد و تموم خاطراتمون گره به جنگ خورد و طرح تخریب خونه های ما کلنگ خورد و تا رسیدیم مدرسه همیشه زنگ خورد و مرگ برد و دوباره عقل مرد و تموم خاطراتمون گره به جنگ خورد و من نمیدونم چرا نمیتونم بفهمم اینو، چرا به ختم جنگ این همه درنگ خورد و یه نسل دیگه رفت جنگ برنگشت رفت و برنگشت. من آخرین شهید این قبیله‌ام، قبیله‌ای که آب و نون ندارن، قبیله‌ای که خیلی از شهیداش حتی یه تیکه استخون ندارن. به من یک نفر بگه کجای کاریم، تقاص جنگ و پای چی باید بذاریم، چرا هنوز زندگی نداریم. به من یک نفر بگه کجا رسیدیم، چجوریه که زنده موندیم و شهیدیم، یه خواب خوش عمریه ندیدیم. شما هم اگر استعدادی دارین که مطمئنم دارین، حتما برامون بفرستین در سوژه یاب در تلگرام. چطوری شادی جان؟ قربونت سینا جان، خوب. منتظر مهمون امشب دیگه ما تصمیم گرفتیم بالاخره به خاطر تمام این اتفاقایی که داره میفته و همه این خرابکاری‌ها و سوتی‌ها و فساد و همه اینا، شهردار بیاریم اینجا تکلیفمون رو باهاش روشن کنیم. خوب کردی، کار بسیار خوبی کردی. شهردار کجا؟ شهردار فرانکفورت. نرگس اسکندری. خیلی خوش اومدید. خیلی متشکرم از دعوتتون. شما می‌خواستین تکلیفتون رو با ما روشن کنید؟ آره می‌خواستم ببینم این چاله چوله‌های خیابون‌های فرانکفورت رو کامل پوشوندین یا نه، یعنی مشکل چاله چوله. خیابون فرانکفورت رو که شما رسیدین بهش و داشتین سعی می‌کردین به جاهای دیگه کشور خودمون هم برسین که مرسی. چاله چوله‌ها بعضی وقتا چاله چوله‌های خیابونه، بعضی وقتا چاله چوله‌های سیاسیه. چاله چوله خیابون راحت‌تر حل کردنش تا چاله چوله‌های مغزی هم هست که واقعا اون یکی از معضلاتی که ما باش دست به گریبان هستیم تو کشور، اون چاله چوله‌های مغزی که هیچ جوره پر نمیشه با هیچی. دقیقاً حق داریم. منتها به هر حال ما امیدمونه که یه روزی بتونیم حلش کنیم. برای همین خیلی خوشحالم که منم امروز دعوت کردیم. قربون شما برم. من خیلی افتخار دارین که مهمون ما بودیم. به هر حال شما یکی از زنان
درد و رنج کشیده کشورمون هستید که برای رسیدن به این جایگاهی که دارید مسیر بسیار سختی رو طی کردید و به اینجا رسیدید. شما زندان هم بودین؟ درسته. من تو زمان جمهوری اسلامی زندان بودم و 1 سال و نیم تو زندان اوین، این زندان وحشتناک کشورمون. من با عنوان بچه جوون، یه دختر جوون تو زندان جمهوری اسلامی. چند سالتون بود؟ من اون موقع 18 سالم بود. 18 ساله بودین و به چه جرمی؟ به جرمی که رفته بودم اعتراضات، به جرمی که رفته بودم تظاهرات، به جرمی که کتاب خونده بودم، به جرمی یعنی یه چیزیه که از قدیم بوده. یعنی هنوز مثلا هنوزم میگن نه کسی اعتراض میکنه، اعتراض میکردن، زندان هم میرفتن. شبکه‌های اجتماعی و اینستاگرام و توییتر و اینا نبود که این خبرها رو پخش بکنه. خبرهای اون موقع هم الان داره میاد بیرون. دقیقاً همینطوره. من الان وقتی راجع به بچه‌ها رو میشنوم قلبم واقعاً میلرزه، برای اینکه میبینم همه این بچه‌ها هم سن من بودن. مثل اون موقع ما با امید این که بریم برای دموکراسی، برای آزادی نمی‌دونستیم که چه چیزایی داریم از دست میدیم و متاسفانه این باعث شد که خب جمهوری اسلامی خیلی زود، شما باید فکر کنید 2 سال هم سر کار نبود، سن متوسط بچه‌های زندان اون موقع 14-15 سال بود. شما باید تصورشون کنید این بچه‌های جوون و ما واقعا نمی‌دونستیم برای چی ما رو توی زندان کردن، برای اینکه فقط میگفتیم برای آزادی، برای زندگی بهتر، برای دموکراسی. و الان وقتی من بچه‌های جوون می‌بینم، دیروز اگر اجازه داشته باشم براتون تعریف کنم، در خیابون فرانکفورت ما جلوی جمهوری اسلامی رفتیم رو زمین با گچ، با تمامی دوستانی که فعال بودن نوشتیم خیابان ژینا مهسا امینی و روی زمین رو حک کردیم، یه پلاک زدیم به دیوار، گفتیم از امروز جلوی سفارت هم قبلش اومد یه دونه در حقیقت ساختمان سازی کرد که ما نتونیم تو جلوی در بریم، ولی همه اومدن. مینیستریه توی ویسبادن شهر ما اومد، بسیاری از این کسایی که سیاستمدار اومدن ازش حمایت کردم. با همدیگه من اسپری رو زدم، گفتم اینجا از امروز ژینا مهسا امینی بچه انقلاب ماست. Und ich kann heute laut und deutlich sagen, wir werden das nicht vergessen. Erinnert euch daran. ما این شهرمونم یه خیابون داریم به مهسای نازنین. دیگه به هر حال کاری هم نمیتونسته بکنه دیگه، شهردار شهر تعیین کرده که این اتفاق بیفته و دیگه خیلی خوشحالیم، باعث افتخاره. مرسی. ولی فقط الان بهم حداقل امیدواری بدین که بتونم واقعا اسم این خیابون عوض کنم. امیدوارم که بتونید این کارو بکنید، که فقط نموداری نباشه بلکه یه روزی توی شهر بزرگ دنیا اسم مهسا توی خیابون زده باشه. برای من خیلی خیلی مهمه که این روزو بتونم تجربه کنم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. شما زمانی که زندان بودین باردار هم بودید، درسته؟ و فرزندی رو هم که در زندان به دنیا آوردید، یکی از شناخته شده ترین هنرمندان کشور آلمان هست. درسته. دختر من مریم زاره. مریم دختر نازنین من توی زندان به دنیا اومد و برای من روشن بود که وقتی مریم به دنیا اومد من دلم میخواد که تو آزادی زندگی کنه، دلم میخواد بتونه تو جایی که زن حق داشته باشه زندگی کنه و همین این دلیل مهمی برای من بود که بتونم با مریم از ایران خارج بشم، ولی اینکه برای ما شانسی نبود که بتونیم تو ایران زندگی بهتری داشتیم. من خودم خیلی مهم بود که تحصیل کنم و مریم بتونه. برای همین من خیلی افتخار میکنم دختر گل من امروز به عنوان کارگردان، به عنوان نویسنده، به عنوان هنرمندی که جایزه‌های خیلی زیادی گرفته. خیلی فکر می‌کنم 20 تا 30 تا فیلم و کارهای مختلف داره، یعنی خیلی هم پرکاره، کم کارم نبوده. جایزه سریال درست کرده، خیلی دو تا سریال خیلی کار زیاد کرده. بچه خب پس دفعه بعد مهمون ما ایشون هستن، مریم جان هستن. به مریم هم معروفن توی خود آلمان. مریم معروفه. مریم اسمش هم دختره گل منه، چون من دوست دارم اسم ایرانی خیلی دوست دارم. برای همین مریم توی فرانکفورت خیلی معروفه، تو آلمان خیلی معروفه. همونطور که می‌بینید خیلی جایزه زیادی برده. بچه خیلی با فکر، با هوش. برای همین مامانش همیشه افتخار می‌کنم به بچه‌هاشون. Die Schauspielerin und Regisseurin Mayam Saree will aber mehr wissen. In ihrem Dokumentarfilm Born in Evin sucht sie nach Menschen, die ihr etwas über die verstörenden Umstände ihrer Geburt erzählen können.
من زایمان یه زن رو دیدم تو زندان، هیچ وقت یادم نمیره. الان موقع گفتی قشنگ یاد مامان. اون موقع که در زندان بودین و باردار بودین که نمیدونستین کی آزاد میشین، به چه صورتی؟ این رویاها رو داشتین، رویا آزادی خودت؟ چی فکر می‌کردین تو زندان؟ چه حسی داشت؟ چون خیلی ها هستن تو موقعیت شما. من آرزو میکردم یه روزی بتونم توی فضای آزاد زندگی کنم. آرزو میکردم یه روزی نفس تو آزادی بکشم. ترس، نگرانی، خیلی زیاد باردار بودن توی زندان خیلی وحشتناکه. میخوام ببینم اون موقعی که شما توی زندان بودین و باردار بودین با خودتون چی فکر می‌کردین؟ فکر می‌کردین اگه من بمونم اینجا چی میشه؟ این بچه که به دنیا بیاد سال‌ها این اتفاق طول بکشه چی بود واقعا توی ذهنتون؟ ببینید واقعیت این که وقتی شما به عنوان یه مادر یک زن حامله هستین، تمام ترستون که بچه‌تون سالم به دنیا بیاد، بچه‌تون ضرباتی نبینه. و آدم همیشه مادر دیدین وقتی آدم یکی میاد طرف یه خانم حامله همیشه دستشو میگیره جلوی شکمش که بچه‌شو محافظت کنه. اونا چجوری برخورد می‌کردن با شما؟ وحشتناک، خیلی وحشتناک. رعایت نمی‌کردن اصلا؟ به هیچ وجه رعایت نمی‌کردن. ما رو زمین می‌شوندن، با راه رفتن به شکممون لگد می‌زدن، شروع می‌کردن در حقیقت تحقیر کردن تو شرایط بسیار بسیار بدی. بر همین تمامی دغدغه من این بود که دخترم من بتونه سالم به دنیا بیاد و تمام آرزوی من بود که بتونم یه روزی به دخترم بتونم تا آزادی باهاش زندگی کنم و براش دنیای بهتری رو توی زندان بهش بدم. و امروز خیلی خوشحالم روزی که ما وارد شهر فرانکفورت شدیم، وقتی که آمدیم احساس کردم که یک لحظه میتونیم نفس آزادی بکشیم و این برای من خب خیلی مهم بود. برای ما هم همینطور. ممنون و متشکر واقعا. یه سر میریم به اتاق فرمان. مرسی. در خدمت شما خواهیم بود. مرسی. خب حالا به هر حال از اون زندان بیرون اومدن با یک دختر، اینکه چجوری تونستید از کشور خارج بشید، مشکلاتی که باهاش روبرو شدین، سختیایی که توی مسیر براتون به وجود اومد، راجع به اونام تعریف بکنید تا بالاخره به اینجا که تابلوی مهسا امینی رو توی فرانکفورت قرار نصب بکنید، تا اینجا این مسیر رو برای ما تعریف کنید. جان خب مسیر بسیار سختیه. شما فکرش رو کنین وارد یک کشوری بشین که هیچ کس رو نمیشناسین. من شب دسامبر، شب ژانویه وارد فرانکفورت شدم، هیچ کس رو نمیشناختم. شبی که توی ژانویه تو فرانکفورت همه جشن عید میگشتن، من در حقیقت خانواده‌مو از دست داده بودم و وارد کشور غریب شده بودم. همه جا بسته بود، هیچ جا باز نبود. دنبال این بودیم که یه ساندویچ، یه شیر برای دخترم پیدا کنم که بتونیم با هم دیگه ببینیم تو این جایی که این همه بیگانه است بتونیم زندگی کنیم. طبیعتاً این مسیر بسیار دشواری بود. اول پناهندگی، خب من نمیخواستم تو آلمان بمونم، خانواده‌ام تو امریکا زندگی می‌کردن، می‌خواستم برم اونجا. متأسفانه به هیچ وجهی امکان پذیر نبود، چون گروگانگیری هایی که در حقیقت برای آدمای سفارت‌های آمریکا بودن تو ایران بود و به من به عنوان دختر جوان 20 ساله ویزا نمیدادن. این باعث شد که خب من میخوام درس بخونم و دخترم آینده بهتری داشته. من برام خیلی مهم بود که درس بخونم و این اولین چیزی بود که هدف اصلیم بود. من گفتم اوکی، پس شهر آلمان، شهر فرانکفورت کشور آلمان میتونه جای خوبی برای درس خوندن آلمانی باشه. هم بلد بودین صحبت کنید؟ نه متاسفانه، اختون پختون هیچی بلد نبودم، آلمانی بلد نبودم، ولی خب انگلیسی میتونستم، تو مدرسه یاد گرفتم انگلیسی بلد بودم. برای همین خب این مسیر پناهندگی، آدمایی که تو پناهندن تو آلمان خیلی سخت بود، خیلی سخت بود. ما رو اول توی کمپ‌های پناهندگی بردن و این مسیر بسیار دشوار بود. بالاخره با تمام تلاشی، داستان خنده‌ای هم براتون تعریف کنم، بالاخره من با دیگه سختی فراوان اجازه دادن که من بتونم یه آپارتمان کوچولو با دخترم داشته باشم، چون یه بچه داشتم. بعد یه آقای آلمانی 35-6 سال پیش، بعد ایشون صاحبخونه من بود. ایشون اومد خیلی با دیگه به قول معروف احتیاط اومد از من سوال کرد، نشست به من گفت شما کجا میایین؟ گفتم ایران. در فکر کرد، گفت تو ایران شما چنگال داشتین؟ گفتم نه. شما چاقو داشتین؟ گفتم
شما قطار داشتین، سوالایی که انگار کشور ما قرون وسطاست. بعد از چندین ماه مادر من اومد اینجا، تقریبا یه 7-8 ماه که من جون زدیم کردم. مادر من گفت خب شما این دنیا رو میدونی، سوغاتی میرن، کسی رو میشناسی؟ گفتم من هیچ کی نمیشناسم، یه صابخونه دارم اونجا به من خیلی محبت میکنه بعضی وقتا. مادر اومد یه گلم چیزای مختلف برای نه براش یه گلم. بعد اومد گفتش که شما چی قول معروف چیز دارین، چاه نفت دارین، چجوری ممکنه که هر جا که میرید مثلا سوغاتی میبرید؟ اصلا براش غیر قابل باور بود. فکر آلمانی هم بوده، آلمانیا فکر می‌کنم اصلا از این تعارف‌ها و این شوخی‌ها و این چیزا رو ندارن، خیلی همه چی جدی و خیلی خلاصه. این باعث شد که این آقای در حقیقت آلمانی که هیچ آگاهی از قاچاق چنگال ما توی ایران نداشت، یه دفعه که کرد ما هممون تو خونمون چای نفت داریم. برای همین خلاصه این باعث شد که شما رفته یاد بگیرین که بتونین با این کالچر آلمانی کنار بیام. بعد ببینید اون موقع زبان آلمانی رو شما به ما اجازه نمیدادن بریم کلاس زبان. تو آلمان؟ تو آلمان برای اینکه وقتی شما اولش پناهنده این تا کار پناهندگی درس درست نشه اجازه ندید. یعنی شما با بچه کوچیک به هر حال این همه احتیاج داشتین، باید دکتر برین، باید همه جای مختلف. بعد من شروع کردم از کتاب. شما سینا جان گفت نه اون موقع یوتیوب بود، نه نمیدونم اینترنت بود. من شروع کردم از این جزوه ها زبان آلمانی رو یاد گرفتم. بعد از 7 ماه با تلاشی که خودم کردم امتحان پزشکی رو تو آلمان دادم که هنوز پاسپورت آلمانی نداشتم، اجازه نداشتم هنوز برم وارد در حقیقت امتحان ورودی بشم. چطور امتحان دادین پس اگه اجازه؟ همه یاد گرفتم. بعد رفتم اونجا به من گفتن که شما میتونید بگین که پاسپورت. گفتم نه قراره بیاد. بعد رفتم به وکیلم گفتم یه نامه برام بنویس که این قرار بیاد. وکیل گفت خانم شما حالت خوبه، یعنی چی که قرار بیاد؟ گفتم بنویس شما میخوام برم این امتحان رو بدم. خلاصه با دردسر فراوون من رفتم این امتحان رو دادم، هی کنترل کردم. من گفتم من پاسپورت ندارم با این ورقه خودت. بعد من اون موقع با معروف نمره اول این امتحان رو گرفتم. تو 6 تا رشته که باید امتحان میدادم امتحان قبول دادم با دخترم. برای همین تنها؟ آره دختر من با همدیگه زبان آلمانی رو به هم یاد میدادیم. اون میرفت که نگارتن کودکستان، من با هم شروع کردیم که من بعد از 7 ماه امتحان ورودی دانشگاه رو دادم. بعد شروع کردم به دانشگاه رفتم و بعد اون موقع کارم درست شد که دیگه من و دخترم با هم بزرگ شدیم در حقیقت و با هم کی وارد سیاست شدین؟ چجوری اصلا یه دفعه کار به اینجا کشید؟ آره ببین من تا زمانی که درس خوندم و درسمو خوندم خوشبختانه با خیلی چیز خوب تونستم درسم اونجا تموم کنم. دکترامو گرفتم توی شهر فرانکفورت. ولی همیشه قلب من طبیعتا برای چیزای سیاسی میزد، برای تغییر دادن. بعد موقع من شروع کردم توی گروه‌های در حقیقت سیاسی که برای آلمانی بودن، به ایرانی هیچ ربطی نداره. شروع کردم فعالیت کردم برای حقوق خارجی‌ها، برای بهتر شدن شرایط خارجی. اینجا شروع کردم فعالیت کردن. رفته آهسته آهسته خب دیدن من هم درسمو خوندم تموم کردم، هم بالاخره میتونم تو چیزای سیاسی کار کنم. شروع کردم تو سیاست وارد شدن. بعد سال 2008 به من یه دونه در میشه وزیر شورای شهر رو بهم دادن، یه دیپارتمان، یه بخش مهمی رو دادن برای اینتگریشن، برای مسئله خارجی‌ها که اونجا من اون رو گرفتم که بعد همینطور در کنار مطبم من به عنوان در حقیقت دکتر تو مطبم کار می‌کردم سالیان سال. 1 سال و نیم پیش برای اولین بار با زحمات بسیار زیاد، چون شما توی پلیتیک آلمان هیچ وقت نمیتونید اگه خیلی زحمت نکشین به جایی برسید. برای همین 1 سال و نیم پیش بعد از اینکه من الان نزدیک 20 کسی باشین کمک نمی‌کنه؟ نه متأسفانه نه، فامیل داشته باشی به ضررتون تموم میشه. برای همین بعد از 20 خورده سال که من همیشه کنار درسم و کنار مطبم کار سیاسی تو آلمان می‌کردم، 1 سال و نیم بهم پیشنهاد کردن به عنوان شهردار فرانکفورت خودم رو کاندید بکنم و خیلی فکر می‌کنم یک روز خیلی مهمی بود، چون من اگر بدونی نمیدونم من اولین زن خارجی تو تمام آلمانم که به عنوان شهردار یه شهر بزرگ مثل فرانکفورت و افتخار همه هموطناتون. آره من فکر می‌کنم این خب نشون میده که ما هممون خیلی زحمت می‌کشیم. وقتی شما میایین خارج کشور چندین برابر باید زحمت بکشین. درستون باید بهتر باشه. تو سیاست همه چی باید چند برابر زحمت بکشین. برای همین من فکر می‌کنم که خب زحمت خیلی زیادی بود و
سخت بود. تو آلمان وقتی شما بخواید یک کاری بشین به قول معروف خیلی خیلی سخته و موانع زیاده. برای همین 1.5 سال پیش که من به عنوان شهردار فرانکفورت انتخاب شدم، من فکر می‌کنم روز بزرگی برای خودم، به ویژه برای هموطنام بود. چون احساس کردم من صدای زنای قوی ایرانم، زنها و بچه‌هایی هستم که سالیان سال زحمت کشیدن که بتونن خودشون نشون بدن و فکر کنم یکی از مهمترین روزی که من زندان اومدم بیرون، روزی که وارد شهر فرانکفورت شدم و روزی که شهردار فرانکفورت شدم، برام روزای خیلی مهمی ان تو زندگیم. ممنون و متشکر از حضور این مهمون عزیز. و حالا ما دیگه به زودی هم قراره یه سر بریم فرانکفورت که مهمون شما باشیم و جبران این پذیرایی شایانی که ما کردیم در بیاد. شما حتما مهمون من تو شهر فرانکفورت باشید. خیلی خوشحال میشم. خیلی لطف کردین که تشریف آوردین و خیلی لذت بردیم. قربون شما. سینا جان دیگه مهمون هنرمندی که قرار امشب با صداش ما رو حال بیاره یکی از دوستای قدیمی من و یکی از هنرمندای کار درسته و به زودی هم میاد تو برنامه‌مون بله. و باهاش مصاحبه مفصلی خواهیم داشت. هومن جاوید و آهنگ رهایم کن. آره رهایم کنه؟ رها هستیم. بشنوید. میاد روزی که دوباره بخندیم، دیگه اشکی توی چشامون نباشه، برقصیم تو میدون شهیاد این شهر، تو روزی که ایران از این غم رهاشه. برای رسیدن به هر چی که میخوایم فقط کافیه پشت هم دیگه باشیم، شجاعت رو تکثیر کنیم تو دلامون، تو روزایی که حتی ترسیده باشیم. از این غم، از این گریه های همیشه، شبایی که با قرص خواب صبح میشه، رها میشیم اما اگه یک صداشیم، رها میشیم وقتی با هم دیگه باشیم. از این غم، از این گریه های همیشه، شبایی که با قرص خواب صبح میشه، رها میشیم اما اگه یک صداشیم، رها میشیم وقتی با هم دیگه باشیم. واسه این که بازم چشامون بخنده، واسه این که هیچ مادری غم نبینه، واسه بچه هایی که فردا جوونن، که آیندهشون توی این سرزمینه. ما با هم تو این قصه پیروز میشیم، حالا که صدامونو دنیا شنیده، حالا که زن و مرد کنار همین، قوی تر از این نسل تو تاریخ کی دیده. از این غم، از این گریه های همیشه، شبایی که با قرص خواب صبح میشه، رها میشیم اما اگه یک صداشیم، رها میشیم وقتی با هم دیگه باشیم. از این غم، از این گریه های همیشه، شبایی که با قرص خواب صبح میشه، رها میشیم اما اگه یک صداشیم، رها میشیم وقتی با هم دیگه باشیم، رها میشیم وقتی با هم دیگه باشیم.
رها هستیم. هستیم. اینم از برنامه امشب. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه به صورت آنلاین می‌خواید برنامه رو تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. به صورت آنلاین میتونید برنامه رو تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب من و پشت صحنه‌هاش، کانال تلگرام من و جلو صحنه‌هاش و پشت صحنه‌هاش. پست مربوط به برنامه امشب و شادی جان که میذارن میتونید نظر بدید و همینطور توی اینستاگرام. بله.